سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. توی این ویدیو در ادامه ویدیوهای قبلی که لینکشون این بالا و این پایین هست میخوایم بریم یک سایت اینترنتی رو تبدیل به یک فروشگاه اینترنتی بکنیم. توی قسمت‌های قبلی درباره ساختن سایت اینترنتی، وردپرس و پلاگین هایی که لازم داره و اینکه چطور به گوگل و سرویس های گوگل و در واقع این چیزا معرفیش بکنیم توضیح دادم و حالا میخوایم بریم سراغ این که چطور این سایتی که داریم رو تبدیل به یک فروشگاه اینترنتی بکنیم، چطور محصول اضافه بکنیم و از این جور کارا. توی این قسمت، توی این ویدیو، توی 40 دقیقه میخوام به صورت کامل کار کردن با ووکامرس رو توضیح بدم و بگم که چطوری با ووکامرس میتونیم سایت وردپرسی خودمون رو فروشگاهی بکنیم، چه تنظیماتی داره، چه کارهایی لازمه انجام بدیم و همینطور درباره ارسال و حمل و نقل و مالیات و درگاه پرداخت و اینا هم آخر این فایل توضیحاتی رو بهتون میدم. چپتر بندی هم شده که بتونید به راحتی به هر قسمتی که لازم داشتید دسترسی داشته باشید. این ویدیو و ویدیوهای بعدی کانال رو حتما دنبال بکنید اگر دوست دارید یاد بگیرید که چطور یک فروشگاه اینترنتی رو بسازید و اون رو طراحی بکنید. سلام، به فصل اول کلاس طراحی سایت از دانشگاه فوربو خوش اومدید. قبل از اینکه بریم سراغ مرورگر و به صورت عملی آموزش رو پیش ببریم، لازم دونستم که اول با ووکامرس، فروشگاه ساز وردپرس، آشنا بشیم. ووکامرس در اصل یک پلاگین هست که شما باید اون رو روی وردپرس نصب بکنید تا امکانات فروشگاهی به سایت شما اضافه بشه. از زبان فارسی و واحد پول کشور ایران هم پشتیبانی میکنه، حتی اسم شهرها و روستاهای کشور رو هم به صورت کامل داره و میتونید بهش اضافه بکنید. مثل کلاس وردپرس که گفتم میتونیم با نصب پلاگین هایی امکانات جدید بهش اضافه بکنیم، ووکامرس هم به همین شکل شما میتونید یک سری پلاگین هایی رو روش نصب بکنید و اون رو شخصی سازی بکنید. خیلی سریع راه اندازی میشه و مثل خود وردپرس رایگانه، دقیقاً مثل همون نصب خیلی سریع وردپرس، ووکامرس رو هم ما خیلی سریع میتونیم روی سایت خودمون نصب بکنیم. چیزی در اسلایت ها دیگه نداریم و بریم سراغ مرورگر و نصب ووکامرس و تنظیمات اون و بعد اتصال به درگاه پرداخت رو اونجا انجام بدیم. دانشگاه فوربو fbun.ir. خب، این از مرورگر و اینم از پیشخوان سایتی که در دوره‌ها و کلاس‌های قبلی اون رو بالا آوردیم. این نکته رو من داخل کلاس‌های قبلی گفتم، الان هم باز تکرار میکنم، اینکه ما داریم آموزش رو از دقیقاً انتهای آموزش‌های قبل پیش میبریم و به همین خاطر اگر کلاس‌های وردپرس و ست آپ رو مشاهده نکردید توصیه میکنم که حتما اونا رو هم مشاهده بکنید. به همین خاطر مثلا من الان میخوام قبل از نصب ووکامرس به قسمت بروزرسانی ها برم و یک آپدیت فکر کنم پلاگین ها هست. بله، اینا هم بهتون نشون میدم که چطور باید آپدیت کنید. وقتی بروزرسانی میاد، اول اینکه حتما سعی کنید خیلی سریع آپدیت کنید و دو راه هست. یکی اینکه از همین قسمت که آیکون خاصی داره و بروزرسانی ها می نویسه که چه تعداد بروزرسانی موجوده. حالا چون اینو افزونه، حالا شاید پوست و اینا هم باشه، افزونه میتونید از طریق خود قسمت افزونه های نصب شده برید و اینجا اینا رو ببینید و روی همکنون بروز نمایید کلیک کنید تا بروز بشن. از همون طریق هم میتونستید هر دو رو انتخاب کنید که با همین اتفاق بیفته، ولی حالا میخواستم به صورت دستی هم نشون بدم. و حالا میریم سراغ نصب ووکامرس. خب، برای ووکامرس ما خب همونطور که گفتم یک پلاگینه که باید اون رو روی وردپرس نصب بکنیم. به همین خاطر روی قسمت افزونه های نصب شده که بیا یا روی افزودن که بزنید یا روی این قسمت به صفحه‌ای میرید که پلاگین های مختلف رو مشاهده میکنید و در اصل اینجا مخزن وردپرس و باید شما ووکامرس رو اینجا سرچ کنید تا پلاگین اصلی ووکامرس رو نصب بکنید. همچنین پلاگین از فروشگاه ووکامرس اسمش هست به فارسی، ولی فکر کنم باید همین ووکامرس رو به این صورت سرچ کنید تا اون رو پیدا کنید. مثبت 5 میلیون نصب فعال ما همون رو نصب میکنیم. علاوه بر این پلاگین من اینو فعال میکنم. البته بهتر بود فکر کنم فعالش نمیکردم، چون الان به یک صفحه راه اندازی سریع میره که آره اینو الان من در ادامه اینو هم دوباره
برمیگردیم و انجام میدیم. میخوام یک پلاگین دیگه رو هم نصب بکنم. روی قسمت افزونه ها دوباره میام تا سایت لود بشه. از این قسمت دوباره روی افزودن میزنم. همونطور که میبینید خود ووکامرس الان فارسی هست، اما یک سری امکانات دیگر رو ما میخوایم برای ووکامرس که لازمه که حتما پلاگین ووکامرس فارسی رو هم نصب بکنیم. حالا فکر کنم همینطوری پیداش میکنیم. آره، ووکامرس فارسی 60000 نصب فعال. این پلاگین رو هم باید در کنار ووکامرس اصلی نصب بکنید. فعالم میکنیم. خب این فعال شد. همونطور که می‌بینید یک سری راستچین سازی، واحد پولی، لیست شهرها و استانها و روستاهای کشور رو اضافه میکنه و البته اینا دیگه امکانات اختیاری هستن که خود ووکامرس هم داره. یک قسمت حلقه های ترجمه داره که یک سری کلمات که اگر توی ووکامرس انگلیسی هنوز به فارسی ترجمه نشده باشن رو میتونید اینجا وارد بکنید و مثلا معادل فارسیشو بگید که هر جا اون کلمه استفاده شد این معادل فارسی استفاده بشه. من دوباره برمیگردم به پیشخوان و میخوام روی چیز بزنم، روی راه اندازی سریع. خب اینو من اول ببندم، این کاری باش نداریم. اینم نمیخوایم فعلا بررسی کنیم و روی اجرای راه اندازی سریع میزنیم. یک تنظیمات کلی از ووکامرس هست که الان میخوایم با همون رو انجام بدیم. خب یک سری فیلترها رو مشاهده میکنید که اینم بگم که اصلا اینا اجباری نیستن و همونطور که الان در ادامه میبینید مثلا ما مرحله پرداخت الان اینجا کاری بهش نداریم، بعدا اضافه میکنیم. خب اینجا کشور رو مثلا باید انتخاب بکنید. یک قسمت فکر کنم باید واحد پولی تومان رو وارد بکنید. حالا اینجا میتونید بزنید که چه نوع محصولی رو میخواید به فروش برسونید. محصولاتتون هم فیزیکی هم دیجیتالیه و یا فیزیکی یا فقط دیجیتالیه که روی، حالا من روی این میذارم که چون میخوام هر دو حالت رو بهتون نشون بدم، روی این حالت اول انجام میدم. خدمات رو هم ما الان نداریم پس این تیکش رو نمیزنیم. این گزینه هم فعال کردیم که ترک بکنه آمار کلا ساختار سایت رو. خب الان پرداخت رو نگاه کنید، ما چیز نداریم، ما هنوز درگاه پرداخت و اینجور چیزا رو هنوز اضافه نکردیم پس ازش میگذریم. حمل و نقل رو هم هنوز اضافه نکردیم. یک سری پلاگین های مربوط به پست هست که میتونید داشته باشید که حالا فعلا کاری بهش نداریم. دوباره ادامه میزنیم، اینا رو فعلا غیر فعال میکنم و بعد ادامه میزنم. همین یه سری اینا رو گفته اگر اینا رو بزنید نصب و فعال میشن که ما هیچ کدوم فعلا نیاز نداریم. تیکشون رو برمی‌داره. اینم داشته باشید این صفحه من خودم توش گم شدم. این پایین اگر دقت بکنید این میاد به این شکل، بعد اینو تا اینجا بکشونید و بعد مجدد همه رو تیکشون رو وردارین که فعلا چیزی نصب نشه. البته این محله بگذرم بود که الان دیدمش. خب روش میزنم تا رد بشه. اینم باز نمیخوایم. افزونه جت پک، یک ایمیل هست که اینجا لازمه که وارد بکنید که این خوبه که باشه، ولی مربوط به خود بروزرسانی های ووکامرس که اگر خواستید میتونید یه جورایی چیزه مثل خبرنامه ووکامرس مونه، اگه خواستید میتونید اینجا اضافه بکنید، ولی خب باز کاری نداره. الان تموم شد، اون به مرحله آماده رسیدیم و دیگه کاری باهاش نداریم و ما برمیگردیم به پیشخوان. حالا گام های بعدی رو هم در ادامه آموزش پیش میبریم. وقتی که ووکامرس روی سایت شما نصب باشه و به پیشخوان بیان یک سری چیزا اضافه شدن. اول این باکس های جدید مربوط به ووکامرس رو مشاهده میکنید که همونطور داخل دوره وردپرس گفتم از قسمت تنظیمات صفحه میتونید اونا رو حذف بکنید. الان ما یک آخرین دیدگاه ها رو برمیداریم و آخرین اخبار یه قسمت وضعیت ووکامرس هست که اینو میذارم باشه. به این شکل میتونید اونو قرار بدید. دیگه بخش ووکامرس اینجا اضافه شده، محصولات و ووکامرس فارسی که ووکامرس فارسی اون پلاگین فارسی که اضافه کردیم. این دوتا بخشای اصلی خود
ووکامرس هستن، ووکامرس و محصولات. این رو هم بگم که این سایت اصلی بود با آدرس fvcourse.ir. الان یک صفحه جدید اینجا اضافه میشه، یه بخش جدید به نام بازدید سایت و نمایش فروشگاه. این قسمت جدیدی هست که همونطور که پایین میبینید یک اسلش شاپ بهش اضافه شده. من صفحه رو هم بیارم چون چیزی الان نداریم، محصولی نداریم، چیزی نمایش شده نمیشه. حالا غالبا بعدا در ادامه فصل، در ادامه این کلاس در فصل بعدی عوض میکنیم، ولی خب یک همچین صفحه هست که مخصوص محصولات شماست که الان چون محصولی نداریم خالیه. این فرقش با صفحه اصلی اینه. حالا اگر بعدا فروشگاه رو خواستیم کامل بکنیم در ادامه که کامل کردیم و اینا، این صفحه شاپ رو تبدیل میکنیم به صفحه اصلی که هر کی روی صفحه اصلی اومد بتونه محصولات رو هم ببینه. حالا لازم نیست اینا رو دیگه بگم، توی خود ادامه کلاس بهشون میرسیم. الان میخوایم بریم سراغ تنظیمات ووکامرس. تنظیمات ووکامرس که شامل سفارش ها، کوپن ها، گزارشات، پیکربندی، افزونه های فارسی، پوسته ها، وضعیت و یک سری اکستنشن های مربوط به خود ووکامرسی که ما با اینا کاری نداریم. الان با گزارش هم که مربوط به سفارش های شما هستن، باز که مثلا در طول بازه های زمانی چطور بوده، که باز کاری هم با این نداریم. سفارش هم چون چیزی اصلا نداریم، ثبت نکردیم، با این هم کاری نداریم. کوپن ها هم همون کدای تخفیفی هستن که شما باید بسازید، اما چون باز محصولی نداریم الان کاری بهش نداریم و میریم سراغ بخش تنظیمات اصلی ووکامرس یا همون پیکربندی. خب در این قسمت الان تب‌های مربوط به پیکربندی وردپرس رو می‌خوایم بررسی بکنیم. قسمت اول آدرس فروشگاه است که در پیکربندی سریع هم یک اونا رو یه سری چیزا رو وارد کردیم که اگر خواستید میتونید اینجا تغییراتی رو دوباره اعمال بکنید، یعنی ادیتش از این قسمت هست. گزینه‌های عمومی مربوط به فروش و حمل و نقل که الان اگه کاری هم میتونید اینجا انتخاب بکنید که مثلا فقط در ایران باشه محصولات شما، به اونجا فروش برسه، میتونید اینا انتخاب بکنید. ولی خب این قسمت حمل و نقل و مالیات اینا رو میتونید بعدن روی پلاگین های مربوط به حمل و نقل هم که در ادامه بهشون میرسیم تنظیماتش رو انجام بدید. فعلا میگذریم از اینا. در قسمت فعالسازی کوپن ها میتونید تایید بکنید که کد تخفیف ها روی سایت شما اعمال بشن. کد تخفیف هایی که خودتون از اینجا میسازید رو میتونید اینجا مدیریت بکنید که فعال باشه، که کاربرا بتونن استفاده بکنن در صفحه سبد خرید و تصویه حسابشون یا نه. محاسبه چندین کوپن تخفیف پشت سر هم بهتره که نزنید. اگر حالا دو تا کد تخفیف باشه که شما داشته باشید و یکی به دوتاش دسترسی داشته باشه، این اگر گزینه رو بزنید مثلا یک بار تخفیف اعمال میشه، بعد روی قیمتی که خودش تخفیف خورده کد تخفیف دوم روی اون اعمال میشه که یک خیلی زیاد قیمت رو کم میکنه. حالا بستگی به کد تخفیفی هم که ساختید داره، ولی خب بهتره که این کار رو انجام ندید. بخش بعدی پیکربندی واحد پولی هست که باز در پیکربندی سریع اونو وارد کردیم که تومان باشه. واحد قسمت نمایشش هم سمت چپ میشه گذاشت میشه، چپ با فاصله گذاشت که یکم فاصله باشه. بعداً بنویسه تومان. میتونید جدا کننده هزارگانش رو مثلا این حالت برای انگلیسی میتونید ویرگول هم بذارید که بهتر باشه. تعداد اعشار هم بهتر که نه صفر بذارید که چیزی بعد از مثلا 150,000 تومان چیزی یه نقطه میذاره، بعد دوتا دوباره اعشار میذاره که ما استفاده نمی کنیم در واحد پولمون. هر کاری که انجام دادید، هر تغییر رو که اعمال کردید، حتما روی ذخیره تغییرات باید کلیک کنید. خب الان قسمت همگانی تموم شد. میریم سراغ تب بعدی، تب محصولات. خب برگه فروشگاه رو داریم. ببینید این گفتم اینجا صفحه نمایش فروشگاه، این در اصل یک برگه است. من بیام در قسمت برگه ها بتونم نشون بدم روش که بدن روی خود قسمت همه برگه ها میرم. ببینید وقتی اینا باید داخل چیز اولی میگفتم، وقتی که شما ووکامرس رو نصب میکنید علاوه بر اون قسمت های جدید و اون باکس ها، اینا هم اضافه میشن. یک صفحه تصفیه حساب اضافه میشه که آدرسش هم پایین میبینید. چک اوت مثلا نوشته، حساب کاربری اکانت نوشته و سبد خرید و این که بود. و فروشگاه که فروشگاه اصلیشه.
این برگه فروشگاه شما میتونید این رو ادیت بکنید و مثلا صفحه اصلی سایتتون رو روی این بسازید که حالا همونطور که گفتم در فصلهای بعدی کلاس به طراحی سایت که برسیم کامل میگیم، ولی خب از این قسمت میتونید برگه اصلی فروشگاهتون که /shop هست، همچین صفحه‌ای، این fvcourse.ir بود، این fvcourse.ir/shop بود. اینو میتونید انتخاب کنید که کدوم برگه نمایش داده بشه. خب قسمت بعدی مربوط به افزودن به سبد خریده. حالا چون ما محصول نداریم یکم شاید الان راحت نباشه گفتنش و وقتی محصول اضافه شد بهتر میتونم اینو بگم، ولی خب مثلا وقتی شما محصول اضافه میکنید وارد سبد خرید میشه، بعد کاربر باید روی سبد خریدش بزنه و همونطور که میبینید باید نمایش داده بشه سبد خرید، این تیکش فعاله و کاربر بره داخل سبد خرید و بعد اونجا روی پرداخت بزنه. اگر تیک این گزینه رو بزنید مستقیم بعد از افزودن محصول به سبد خرید کاربر به صفحه خریدش میره. تصویر سایز تصویر رو باید مشخص بکنید که حالا باز جلوتر بهشون در خود محصول میرسیم. واحدهای اندازه‌گیری رو از این قسمت میتونید ادیت بکنید و در قسمت دیدگاه ها فعال کردن نقد و بررسی محصول که این گزینه حتما باید باشه. خود گوگل هم اونو میشناسه و داخل نتایج گوگل وقتی محصول شما بیاد قشنگ ریویو ها رو وارد میکنه و ستاره بهش میده. این به این خاطره که این تیک گزینه باید فعال باشه. دو تا قابلیت دیگه هم داریم. یک نمایش برچسب مالک تایید شده است که کسایی که خرید میکنن یک برچسب که حالا در نمایش ساده خود ووکامرس در این صفحه شاپ یک داخل پرانتز مالک تایید شده می نویسه. حالا در بعضی قالب ها یک سری آیکون های خاصی هم جلوی اسم کاربر میزنه که اینم بهتره باشه که مشخص باشه که چه کاربرایی که دارن واسه شما کامنت میذارن محصول خریدن، چه کاربرایی نخریدن. اگرم نخواین اجازه بدید که کلا کسایی که نخریدن کامنتی ثبت نکنن باید این گزینه رو بزنید. اینطوری فقط خریدارانی که محصول خریداری کردن میتونن کامنتشون رو بذارن که حالا من عوضش نمی کنم. برای قسمت همون دیدگاه ها میتونید فعال بکنید که امتیاز ستاره‌ای داده بشه به محصول. بین 1 ستاره تا 5 ستاره کاربرا میتونن امتیاز وارد بکنن. میتونید انتخاب بکنید که آیا اجباری باشه یا نه، که بهتر اجباری نباشه، چون مخصوصا اگر کسایی که کاربرایی که اینجا گفتم کاربرایی که نخریدن محصولو اگر بخوان کامنت بذارن دور مجبورن یک امتیازی هم بدن که بهتر این تیک دوم رو بردارید که کسایی که نخریدن لازم نباشه که حتما کامنت بذارن. باز هم میگم هر تغییری که اینجا اعمال شد بعد روی ذخیره تغییرات بزنید. در بعضی از تب‌های مربوط به پیکربندی وردپرس یک سری قسمت‌های دیگه هم وجود داره. مثلا محصولات یک قسمت همگانی داره و یک انبار. ما حالا به قسمت انبار میریم. خب فعال کردن مدیریت موجودی انبار. مثلا وقتی محصولات شما فیزیکی باشه خب طبیعتا یک موجودی دارید و این گزینه که فعال بذارید میتونید قسمت مربوط به موجودی انبار رو فعال بکنید که حالا جلوتر الان یه سری آیتم هایی هم هست که بهتون میگم. این یه قسمتی مربوط به نگهداری موجودی. اگر کاربری مثلا بیاد یک محصولی رو داخل سبد خریدش قرار بده ولی پرداخت نکنه، یعنی سفارشش رو تکمیل نکنه، اینجا میتونید یک تایمی بذارید، یک زمانی رو مشخص بکنید که تا چند دقیقه اون محصول برای اون کاربر به اصطلاح رزرو بشه و فرصت اینو داشته باشه که بیاد اونو پرداخت کنه. مثلا سایت‌های مربوط به کنسرت و خرید بلیت سینما و از اینجور چیزا از این قابلیت دارن که مثلا که شما تا 10 دقیقه صندلی که انتخاب میکنید و نخرید صندلی واسه شما دیگه نمیمونه. این هم یک همچین قابلیتی هست. مثلا شما میتونید بذارید روی 20 دقیقه، مثلا کاربر تا 20 دقیقه مثلا داخل سبد خریدش که بذاره. حالا تو اگر اول کار هستید و اونقدر حجم مشتری زیاد نیست خیلی مهم نیست و میتونه بیشتر از اینم باشه، ولی خب اگر فروش شما زیاد باشه ممکنه که یک نفر یک محصول داخل سبد خرید بذاره و باعث بشه که موجودی اون محصول یکی کم بشه در حالی که هنوز پرداختش هم نکرده و کسی دیگه که بخواد بره سراغ محصول براش ناموجود میزنه. و این قسمت حالا گفتم که این هست. قسمت اطلاع رسانی رو داریم که مربوط به خود شماست. اینجا ایمیلی رو میتونید وارد بکنید که بهتون ایمیل بزنه که اگه کم شد و اگر خالی شد این تیکا رو میتونید خودتون
تنظیم بکنید کدوم رو میخواین و آستانه کم بودن مثلا بگید وقتی محصولا به 2 تا رسید واسه من ایمیل بزنه که تعداد موجودی کمه و باید اونو پر کنیم دیگه. آستانه تموم شدن هم که طبیعتاً 0. اگر تیک این گزینه رو بزنید نمایش تمام شدن موجودی انبار داخل همون صفحه شاپت شما دیگه محصولاتی که ناموجود هستن و نمایش داده نمیده، نمایششون نمیده و فقط محصولات موجود رو میزنه روی مخفی کردن. اگر بزنید این اتفاق در سایت شما میفته. این قسمت مهم دیگه هم مربوط به نحوه نمایش موجودی انباره که میتونید انتخاب کنید که همیشه موجودی رو نشون بدید. داخل سایت که برید بزنید که آقا از این محصول مثلا 20 تا هست و میتونید ثبت بکنید. معمولا سایت های فارسی، فروشگاه های اینترنتی فارسی ایران این امکان رو ندارن. نه که ندارن، یعنی درست نمیخوان که این کار رو انجام بدن و نمایش بدن، ولی مثلا آمازون این کار رو میکنه. آمازون میزنه که دقیقاً چه تعداد باقی مونده، یا میتونید گزینه رو انتخاب بکنید که کلا اصلا نمایش نده، که حالا منم روی این میزنم که نمایش نده. خیلی حالا فرم نمایش قشنگی هم نداره. باز روی ذخیره تغییرات میذارم تا تنظیمات مربوط به انبار هم ثبت بشه. خب این قسمت مربوط به طبیعتا محصولات فیزیکی بود که مربوط به انبار بود، اما یه قسمت مربوط به محصولات دانلودی هم داریم که یک بررسیش بکنیم. در قسمت مربوط به محصولات دانلودی چیز خاصی نیست، فقط میتونید روش دانلود فایل رو انتخاب بکنید که اجبار به دانلود باشه، یا اینکه مثلا در یک سرور دانلودی جای دیگه ذخیره کرده باشید و بخواید بهش لینک بدید. اگر این بهتر که زده باشه که کاربرا حتما لاگین باشن به حساب خودشون، وارد حساب شده باشن و بعد دانلود بکنن. و مهمترین تیکی که باید زده باشه که به صورت دیفالت خودش هم فعاله اینه که بعد از پرداخت لینک های دانلود نمایش داده بشن و بتونه کاربر پس از پرداختش محصولاتی که سفارش شده رو دانلود بکنه. اگر محصولات شما غیر فیزیکی هست که حالا نوع خود محصول رو هم بعداً در قسمت های بعدی میگیم که چطوری باید مثلا لینک بذارید یا چطور محصولتون فیزیکی منتشر بکنید. حالا کار دیگه به این نداریم و این رو هم روی ذخیره تغییرات میزنم تا قسمت مربوط به محصولات هم تموم بشه. 2 بخش دیگر رو داریم که میخوام الان سریع ازشون بپرم و برم ادامه حمل و نقل و درگاه پرداخت. الان چون نیاز به یک سری پلاگین هایی دارن که میخوام داخل قسمت های جداگونه باشه که آموزش بهتر باشه، میرم الان سراغ حساب کاربری و حریم خصوصی. خب این صفحه حساب کاربری و حریم خصوصی است که یک سری امکاناتی رو، یک سری آپشن هایی رو داره که الان اونا رو با هم بررسی میکنیم. خب اولیش اینه که کاربرا برای مشتری و برای ثبت سفارش نیاز به نام‌نویسی نداشته باشن. این تیک گزینش فعاله، یعنی کاربرا بتونن بدونی که داخل سایت شما حساب بسازن بتونن سفارششون رو ثبت کنن، که اصلا کار خوبی نیست. یعنی بدون عضویت آدم بیاد سفارش ثبت بکنه دیگه اطلاعاتش جایی ثبت نمیشه و این اصلا خوب نیست. بهتره که تیکشو وردارید که کاربرا حتما بتونن ثبت نام بکنن. این قسمت الان اینجا گزینه‌های دیگه واسه این هست که کار اینو راحت‌تر میکنه. مثلا اینکه اگه کسی قبلا تو سایت شما حساب ساخته بود، اگه تیک این گزینه رو بزنید داخل پروسه تسویه حساب هم در اصل قسمت سبد خرید یک باکس برای ورود به سایت قرار داده میشه که بتونه وارد حساب خودش بشه. این تیک گزینه اینو باید حتما بزنید. اگر اینو غیر فعال میکنید باید اینو حتما فعال بکنید که در همون مرحله سبد خرید کاربری که همینطوری وارد سایت شما شده هیچ هم نمیدونه، اومده روی محصول زده و محصول رو به سبد خرید اضافه کرده، این قسمت باید باشه که همونجا اسم و ایمیل و مشخصاتش رو وارد بکنه که بتونه یک حساب واسش ساخته بشه. اجازه نام‌نویسی در برگه حساب کاربری اینم فعال بکنید که کسی که داخل برگه ها گفتم یک سری صفحه اکانت بود، اگر کسی بدون لاگین کردن وارد اون صفحه بشه اونجا قسمت برای نام‌نویسی باشه. خب ببینید برای ثبت نام این گزینه میگه که
برای ثبت نام داخل ووکامر، داخل کلا وردپرس، سیستم وردپرس، کسی بخواد عضو بشه علاوه بر اسمش و فامیل و ایمیلش نیاز به یک یوزرنیم هم داره. حالا چون برای اینکه مثلا فیلدهای مربوط به سفارش زیاد نباشن و کاربر گیج نشه که حالا این همه چیزو من چی پر بکنم، به صورت خودکار این تیک اگه فعال باشه که بهتر هم باشه، به صورت خودکار از ایمیل اون شخص رو میاد تبدیل به یوزرنیمش هم میکنه و دیگه همون آدم که همون کاربر بیاد فقط یوزرنیم یا همون ایمیلش رو وارد بکنه، این اتوماتیک خود جای یوزرنیم وارد میشه و میتونه لاگین بکنه. ساخت گذرواژه خودکار رو هم بردارید، بهتره که آدم خودش کاربر خودش بیاد و رمز خودش رو وارد بکنه. درخواست حذف حساب رو هم بذارید که در صفحه اکانت بتونه اکانت خود رو اگر خواست حذف بکنه. حذف دسترسی به دانلود هم میتونید فعال بکنید که کسی خواست بتونه فایل دانلود شده رو مثلا حذف بکنه، سفارش حذف بکنه، که حالا خیلی هم لازم نیست. اطلاعات شخصی از سفارش ها این هم میتونید فعال بکنید که کاربر مثلا یه محصولی خریده، حالا اینا روی محصولات غیر فیزیکی یا شاید محصولات رایگان چیز داشته باشه، نمونه داشته باشه که کسی این کار رو بخواد انجام بده. مثلا دوره های خود دانشگاه فوربو، مثلا کلاسایی که رایگانن، کسی که ثبت نام کرده و به عنوان دانشجو حساب شده اگر نخواد این کار رو انجام بده، اگر دیگه نخواد دانشجوی این مثلا دوره باشه، نخواد اطلاعاتش واسش این قسمت ها فعال باشه، که حالا نمیدونم چرا کسی نباید بخواد، ولی اگر کسی نخواد میتونه اگه اینو بزنید میتونه اطلاعاتش رو حذف بکنه کلا. اینم از این که میتونه باشه میتونم نباشه، دیگه بستگی به خودتون داره. قسمت بعدی حفظ حریم خصوصی هست که یک متن پیش‌فرضی براش انتخاب شده که حالا اگر خواستید میتونید اون رو تغییر بدید. من نیازی نمیبینم که اون رو تغییر بدم. برگه حفظ حریم خصوصی هم هست که یک سری برگه‌ای که شما یک سری قوانین و مقررات مربوط به سیاست‌های حریم خصوصی رو میتونید در همه برگه‌ها بیاید و این صفحه سیاست حریم خصوصی که به صورت پیش‌فرض خود وردپرس اون واسه شما ساخته، این با خود وردپرس بود، ربطی به ووکامرس نداره، ولی اینجا اطلاعات مربوط به سیاست‌های فروشگاهتون هم باید وارد بکنید و اینجا برگه‌اش انتخاب بکنید که همین برگه هست. قسمت بعدی مربوط به زمانی که ببینید حجم سفارش‌های شما خیلی زیاد بشه، مثلا چندین هزار تا سفارش داشته باشید، برای اینکه یکم پردازش اینا راحت‌تر سریع‌تر بشه، میتونید یک سری حساب‌های غیر فعال رو، یک سری سفارشاتون رو حذف بکنید که داخل دیتابیس شما ذخیره نشن. این قسمت رو میتونید حالا همین اول کار لازم نیست کاری بهش بکنید، یعنی به نظر من نیازی نیست، ولی مثلا میتونید انتخاب بکنید که روی ماه مثلا کسی 3 ماه وارد حسابش نشد، حسابش پاک بشه. سفارش ها مثلا بعد یه مدت دیگه حذف بشن، سفارش ناموفق، سفارش لغو شده و سفارش های تکمیل شده، که حالا اگر خواستید این کار انجام بدید قسمت آخر رو بذارید باشه. اگر خواستید محدودیت اعمال بکنید بهتره که سفارش های تکمیل شده رو بذارید که حداقل یک آرشیوی از تعداد سفارش ها برای شما باقی بمونه، که باز میگم برای کار اول کار نیازی به این قسمت ندارید. باز هم ذخیره تغییرات رو میزنم تا این قسمت هم اعمال بشه. به سراغ قسمت بعدی و ایمیل ها میریم. خب در بخش تنظیمات ایمیل ها نیازی نیست که کاری رو انجام بدید. یک سری تنظیماتی به صورت پیش‌فرض روی ووکامرس هستن که نیازی به تغییرشون نیست. اگر سفارش جدیدی ثبت بشه، سفارش لغو بشه، سفارشی انجام نشه، اگر بخواید میتونید انتخاب بکنید که به ایمیل شما واسهتون ارسال بشه، یعنی مطلع بشید که یکی سفارش جدید ثبت کرد. روی مدیریتش من بزنم که ببینید چجوری باید غیر فعالش بکنید. یک سری ساختار داره که مثلا به این صورته که حالا بهتر تغییرش ندید. مثلا عنوان سایتتون میزنه 2 نقطه سفارش جدیده، مثلا شماره این که اینایی که داخل پرانتز به این شکل هستن اینا ساختارهای خود ووکامرسن که بر اساس سفارش تغییر میکنن. مثلا عدد سفارش اینجا هرچی باشه عوض میشه. این تیک رو اگر وردارید اونو فعال و غیر فعال کردید که باز دوباره روی ذخیره تغییرات بعد بزنید اگر هر کدومو که تغییر دادید. اینا هم که میبینید مربوط به سفارش در حال بررسی، پردازش خرید، سفارش تکمیل شده، صورت حساب، یادداشت و
حساب جدید و بازگردانی گذرواژه، اینا ایمیل هایی هست که به مشتری ارسال میشه. باز هم میتونید ساختارشون رو از این قسمت ها برای هر کدوم تغییر بدید که خیلی نیازی نیست سال اول کار این کار رو انجام بدید. یک سری ساختار پیش‌فرض خوبی داره. نام ارسال کننده ایمیل، اون چیزی که برای کاربر ایمیل میشه، با چه اسمی باشه، چه آدرسی باشه. و این رو هم من فکر کنم نگفتم اصلا، قسمت مربوط به ایمیل ها رو شما یک سری ایمیل ها رو میتونید بر اساس روی دامنه خود سایتتون بزنید. مثلا fvcourse.ir اسم دامنه این سایت هست. شما میتونید یک سری ایمیل های متصل به حسابم بسازید. الان من این قسمت هم بگم، بعد یه دونه ایمیل بریم بسازیم، چون اصلا نساختم واسه fvcourse. خوبه اینجا الان بسازیم و اضافهش بکنیم. قالب ایمیل رو داریم که میتونید یک تصویر اینجا بذارید، روی متن پاورقیش رو میتونید ادیت بکنید، رنگ‌ها. حالا اینو اگر یک سفارشی ثبت بکنید، حالا ما محصول که اضافه کردیم، سفارشی رو که شما خودتون ثبت بکنید، میتونید تست بکنید دیگه. یک ایمیل ارسال میشه، یک تست انجام بدید و ببینید ساختار به چه شکلی. چون الان ساختار رو نمیبینیم، سخته که حالا اینا رو بخوایم تغییر بدیم. شما یک تست بعداً وقتی آموزش دادیم که رسیدیم به محصول، یک تست انجام بدید روی سایت خودتون و بعد هر تغییر خاصی در این قسمت میتونید اعمال بکنید. خیلی امکانات زیادی اینجا به شما نمیده. حالا یک سری پلاگین هایی باز برای شخصی سازی بیشتر ووکامرس هم هست. الان بریم سراغ ساخت ایمیل متصل به سایت. برای اینکه بتونید ایمیل متصل به سایت بسازید، الان fvcourse.ir این دامنه که مشاهده میکنید، اگر بخواید مثلا info@fvcourse.ir یا مثلا حالا هر اسمی، ادمین یا چیزای دیگه بذارید آدرس سایتتون، باید به cPanel یا همون پنل مدیریت سرورتون بیاید، روی قسمت مربوط به ایمیل اکانت کلیک بکنید تا یک ایمیل جدید رو بسازید که الان من لاگین نیستم. حالا من لاگین میکنم دوباره و برمیگردیم. خب وقتی روی قسمت ایمیل اکانت بیاید، روی این قسمت که کلیک بکنید میتونید یک ایمیل جدید رو بسازید. حالا مثلا من یک ایمیل اینفو رو میسازم، info@ و اسم دامنه شما. خب از این قسمت میتونید یک رمز انتخاب بکنید. مثلا من یک رمز ساده تر بزنم. خب این رمز رو انتخاب کردم. میتونید روی این گزینه بذارید و مثلا یک ایمیل وارد بکنید که هر بار که خواستید لاگین بکنید یک ایمیلی به این ایمیلی که اینجا وارد میکنید بره و رمز اونجا ارسال بشه که رمز نباشه. حالا میتونید رمز عادی رو بذارید، میتونید واسهش محدودیت اعمال بکنید، میتونید نامحدود بذارید، میتونید یک حجمی برای حساب ایمیلتون داشته باشید. واسه ایمیل هایی که مثلا مربوط به ساخت حساب کاربری هست، واسه اینا هست، واسه بخش‌های مختلف سایتتون هست، میتونید یک فولدر هم بذارید اتوماتیک ایجاد بشه برای دسته‌بندی بهتر. خوبه که کار رو انجام بدید. میتونید این تیکو بردارید که حالا میتونید بذارید که یک ایمیل هم به خود همین آدرس اینفوتون بره که حالا من اینو برمی‌دارم که اطلاعات حساب باشه، روی همین صفحه هم بمونه و روی ساختم بزنم تا ایمیل اینفو ساخته بشه. خب این ایمیل ساخته شد. همونطور که مشاهده میکنید اینم تنظیماتش. حالا برای ورود به قسمت مربوط به این ایمیل، چون از cPanel دیگه نمیتونید وارد بشید، شما نیاز به وب میل دارین. وب میل، اون وب میل رو وقتی از اون شرکت مربوط به خدمات میزبانی وب بیاید و هاست تهیه بکنید، علاوه بر لینک های ورود به cPanel، لینک ورود به وب میل رو هم به شما میدن که باید از اون طریق لاگین بکنید و وارد این چیز بشه. یه ساختار مربوط به چیز داره، آی پی اون هاستی که دارید. حالا من اینجا رمزو وارد میکنم و وارد وب میل میشم. دو نسخه هم داریم که همونطور که میبینید دو تا اپلیکیشن های مختلف برای وب میل هستن که هر کدوم خاصی میتونید انتخاب کنید. من خودم از این استفاده میکنم به این شکل. این ایمیل اینجا مشاهده میکنید. این آدرسش همون چیزیه که مربوط به دامنه شماست
که از این طریق دیگه مشخصه دیگه میتونید ایمیل بزنید و ایمیل ها رو اینجا دریافت بکنید. حالا بهتره که این توصیه برای اینی که اسپم نشه یه وقت ایمیل های شما، ایمیل های مربوط مثلا اینفو، ادمین، وب مستر، این چیزها رو قرار ندید. برای مثلا فروش میتونید بذارید، سیلز میتونید بذارید، یا اسم یک شخص، اسم خودتون، مثلا اسم کوچکتون اینجا بذارید، یا یک سری چیزای متفاوت مثلا مثل اینفو، ادمین و وب مستر. این سه تا خیلی حساسیت زا هستن و امکان مثلا اسپم شدنشون وجود داره. حالا نه در خود فروشگاه، ولی مثلا در سیستم های ایمیل مارکتینگ بهتره که از اونها استفاده نکنید. حالا من توصیه میکنم برای خود ووکامرستون هم استفاده نکنید. فرقی هم نمیکنه اگه جیمیل باشه، اصلا مهم نیست. ولی من چون این قسمت مربوط به ساخت ایمیل رو نگفته بودم در قسمت های قبل و فکرم نمی کنم دیگه در ادامه بهش دوباره بخوایم برگردیم، به همین خاطر گفتم اینجا آموزشش رو بدم که بدونید چطور باید ایمیل بسازید. ولی خب من باز اینو تغییر نمیدم، فقط خواستم که ایمیل متصل به سایت رو هم گفته باشم. روی ذخیره تغییرات کلیک میکنم تو تغییرات مربوط به ایمیل ها هم ذخیره بشه. آخرین قسمت مربوط به تنظیمات پیکربندی وردپرس رو اصلا هیچ کاری نداریم، اصلا هیچ چیزش نیازی نیست. مربوط به API ها هستن و مربوط به خود چیزای ووکامرس فارسی و ایناست. این منظورم ایناش بود. حالا بخش راه اندازی برگه هست که میتونید برگه های مربوط به سبد خرید و تصفیه حساب و حساب من و شرایط و ضوابط رو اینجا تغییر بکنید. شرایط و ضوابط هم یک صفحه جدیدی هست که مربوط به خود ووکامرس میشه، این مربوط به فروشگاه شما میشه. حالا صرفه سیاست های حریم خصوصی بود که حالا هر سایتی میتونه داشته باشه، ولی مثلا شرایط مربوط به حمل و نقل و شرایط مربوط به رویه های مثلا بازگشت کالا و از این جور چیزهای مربوط به سایتتون رو میتونید داخل یک برگه بذارید و از این قسمت اونو برگه ها رو انتخاب بکنید. بعد از قسمت برگه ها برگه رو بسازید و بعد اینجا برگهش رو انتخاب کنید. اینا هم برگه های خود پیشفرض ووکامرس هستن، سبد خرید، تصفیه حساب و حساب کاربری. نقطه پایانی تصفیه حساب رو داریم که یک سری ساختارهایی هستن که به URL پایانی سایت شما اضافه میشن که اینا هم خیلی دیفالت چیزای مرسوم و شناخته شده هستن، لازم نیست که اضافهشون بکنید. مربوط به حساب کاربری هم باز یک سری از اینجور ساختارها به URL شما اضافه میشه که باز هم میگم اینا چیزای پیشفرض خود ووکامرس هستن و لازم نیست اونا رو تغییر بدید. دیگه کاری هم با قسمت های دیگه نداریم و اصلا نیازی نیست اینو ذخیره هم بزنیم چون چیزیشو تغییر ندادیم. این هم از تنظیمات مربوط به ووکامرس. در قسمت های بعدی به حمل و نقل و درگاه پرداخت هم میپردازیم تا این دوتا هم روی سایت و فروشگاهمون ست بکنیم. خب در این قسمت به حمل و نقل میخوایم بپردازیم. در قسمت سوم فصل اول کلاس راه اندازی سایت فروشگاه اینترنتی. این نکته رو هم بگم که اگر در پیکربندی سریع خود وردپرس روی فکر کنم گزینه آخر صفحه اول بود، اگر اونجا روی گزینه‌ای میزدیم که فقط محصولات دیجیتالی دارم، دیگه این قسمت مربوط به حمل و نقل برای شما نمایش داده نمیشد و این قسمت وجود نداشت. اما چون زدیم محصولات فیزیکی هم داریم، الان گزینه حمل و نقل رو هم داریم. برای اینکه این دیفالت خود ووکامرس است، برای اینکه بتونیم امکانات مربوط به حمل و نقل ایران و پست و از این جور چیزا رو اضافه بکنیم به این بخش، نیاز به یک پلاگین دیگه به نام اسمش طولانی بود فکر کنم، پست و نمیدونم یه همچین چیزی. الان گزینه پست رو که سرچ بکنیم پیداش میکنیم راحت. یک پلاگینی هست که مربوط به خدمات پست سفارشی، پست پیشتاز و از این جور چیزاست. حمل و نقل پست سفارشی، پیشتاز، پیک موتوری و سایر شرکت‌های ارسال مرسوله برای ووکامرس. اینو من نصب میکنم. فعال. خب حالا که فعال میشه کافیه که دوباره همین قسمت مربوط به حمل و نقل رو من رفرش بکنم تا گزینه‌های جدیدش اضافه بشه. خب مثلا کنید روش‌های حمل و نقل، پیک موتوری و
پست سفارشی و پست پیشتاز اضافه شد. الان من مثلا پست پیشتاز رو باز میکنم. خب اینو مثلا من میتونم الان اینجا فعال بکنم که ما پست پیشتاز رو میخوایم. همونطور که می‌بینید نرخ جدیدی هم برای امسال در نظر گرفته شده. عنوانش هست که پست پیشتاز. علاوه بر ببین این قیمت ها اینا به صورت اتوماتیک بر اساس مبدأ و مقصد تنظیم میشن، همونطور که توضیحاتی که اینجا داده. حالا من نخوندم اینو ولی احتمالاً همینجا گفته. اینا به صورت اتوماتیک انجام میشه، اما مثلا شما میتونید یک سری آیتم هایی رو بهش اضافه بکنید. مثلا یک هزینه اضافی رو از این قسمت میتونید اضافه بکنید که به ریال این قسمت وارد میکنید، که یا مثلا یه درصدی نسبت به خود قیمت اون محصول اضافه میکنید، که مثلا این خدمات مثلا تعرفه یه چیز شماست، یه خدمات سرویس شما میتونید اضافه بکنید که به پست اضافه بشه. میتونید اضافه بکنید، میتونید اضافه نکنید. اگر میتونید در این قسمت میتونید انتخاب بکنید که اگر محصول قیمتش از یک حدی بیشتر شد یا مجموع سبد خرید از یک قسمتی بیشتر شد، دیگه پست پیشتاز رایگان بشه، که بهتره در برنامه‌تون همچین چیزی باشه که از یک قیمتی بالاتر هزینه ارسال رایگان باشه. استان خودتون هم باید اینجا مشخص بکنید، چون هزینه ارسال یعنی در اصل تخمین که نه، در اصل محاسبه قیمت مربوط پست پیشتاز از مبدأ به اون مقصدی که کاربر انتخاب میکنه تعیین میشه. به همین خاطر باید روی مبدأ استانتون به عنوان فروشنده انتخاب بکنید که کجا هست. حالا من اینو که فعال کردم، تیکو که زدم، روی ذخیره تغییرات میزنم. به همین شکل شما میتونید خدمات مورد پست سفارشی، پیک موتوری و پس کرایه از این چیزا رو فعال بکنید. اینا به صورت اتوماتیک هزینه‌ش رو در نظر میگیره. دیگه خودتون اینا رو باید ببرید به پست تحویل بدید. در اصل شما الان قراردادی چیزی با این اداره ها ندارید. این در اصل یک ابزاری هست برای اینکه قیمت تعیین بشه و اون هزینه رو بتونید از مشتریتون بگیرید و بعد دیگه بقیه کارا رو خودتون انجام بدید. الان ما دیگه کاری با این بخش نداریم، فقط میخواستم نحوه فعال کردنش رو بگم. حالا مرسوم ترینش پست پیشتاز هست. معمولا پست سفارشی رو هم میذارن که قیمت کمتری نسبت پست پیشتاز داره. حالا اینو من فعال کردم. حالا اگر باز در ادامه ما محصولی اضافه کردیم روی تست نهایی، اونجا اگر مشکلی چیزی بود دوباره برمیگردیم و قسمت‌های دیگر رو انجام میدیم. این هم از حمل و نقل و اضافه کردن سرویس پست پیشتاز به سایتمون. میگم چون الان محصول نداریم نمیتونم نشون بدم، حالا جلوتر تستش میکنیم. بریم سراغ قسمت بعدی، قسمت آخر فصل اول که درگاه پرداخت هست. خب به صفحه درگاه پرداخت اومدم. ببینید در این قسمت شما چند تا راه هست که بتونید سایتتون رو به درگاه پرداخت متصل کنید. اگر اول کار هستید و تازه میخواید شروع بکنید و مثلا نمیخواید برید دنبال کار نماد اعتماد و نماد الکترونیک و رسانه‌های دیجیتال از اینجور مجوزها رو بخواید بگیرید و به صورت خیلی رسمی و قانونی به شکلی که تعریف کردن فعالیت بکنید، چون اونا زمان میبره، بین 6 ماه تا شاید 1 سالم بعضی نمادها و گواهی ها طول بکشه. ولی خب اگر بخواید سریعتر همین اول کارو شروع بکنید و درگاه پرداخت هم داشته باشید، نمیتونید به صورت مستقیم از خود بانک درگاه پرداخت بگیرید. یعنی کسی وارد سایت شما میشه نمیتونه روی پرداخت که بزنه مثلا مستقیم بره روی صفحه بانک ملت و لوگوی شما، آدرس سایت شما اونجا نمایش داده بشه و روی پرداخت بزنه. مرسوم ترین کاری که انجام میدن همه سایت ها در ابتدا اینه که از حتی خیلی سایت های معروف هم کار میکنن، یعنی حوصله اون کاغذ بازیشو ندارن و همون از همون درگاه‌های پرداخت واسط استفاده میکنن. درگاه‌های پرداخت واسط این اجازه رو به شما میدن که خیلی سریع برید اونجا حساب بسازید، درخواست درگاه پرداخت بدید، به شما یک مرچنت کد یا یک API کد بهتون میدن، یک شناسایی به شما میدن. باید اینو ست بکنید در این قسمت، در بخش درگاه پرداخت. حالا درگاه‌های پرداخت واسط چند مدل هستن که pay.ir سایت این سایت، من سایتش هم باز بکنم، یکی از اوناست که به صورت پیش‌فرض روی خود ووکامرس الان ست شده و تنظیم شما یعنی در اصل فعال هست. شما کافیه روی قسمت مدیریت بیاید، یک همچین سایتیه. شما اینجا باید ثبت نام بکنید، وارد قسمت درگاه پرداخت بشید که کدی به شما میده که باید اونو در این قسمت وارد بکنید. این الان ببینید فعالیتی که زده شده. وقتی که اینجا کد رو وارد بکنید،
به اصطلاح کار ست کردن این دوتا انجام میشه و حساب شما در این سایت به درگاه پرداخت سایتتون اینجا متصل میشه. حالا هر محصولی رو که از قسمت محصولات که در فصل بعدی بهش میرسیم اضافه بکنید با هر قیمتی، این وقتی اون وارد صفحه سبد خرید میشه و بعداً وارد قسمت مربوط به پرداخت میشه، دیگه اون قیمت اینجا روی درگاه پرداخت برای مشتری نمایش داده میشه، هر قیمتی رو که وارد کرده باشید و از این طریق پرداخت میکنه. آمار اطلاعاتش اینجا ثبت میشه، توی خود سایت pay.ir هم اطلاعات ثبت میشه و کلیه گزارش ها هست. فکر کنم من با pay.ir کار نکردم، من از زرین پال استفاده کردم. الان زرین پالم بهتون بگم، روی افزودن باید بیاید، چون pay.ir گفتم به صورت پیش‌فرض نصبه، خودش اینجا اصلا لازم نیست کاری بکنه، ولی برای زرین پال باید برید زرین پالو از این قسمت وارد بکنید. اینو من خواستم اینو بگم، فکر کنم حدوداً 0.5% تعرفش هست، یعنی هر چقدر تراکنش باشه 0.5% تا 1% معمولاً 1%، بله، میاد چیز میکنه، ور میداره از روی به اصطلاح قیمتی که پرداخت میشه 1% رو برمیداره. ولی خب به این صورته که هرچی برداشته میشه هرچی کم میشه روی سایت شما، روی پنل این سایت به شما نمایش داده میشه و بعدا باید حساب مثلا بانکی خودتون اونجا وارد بکنید و در روی درخواست تصفیه حساب بزنید تا مبلغ به حساب شما واریز بشه. اینم الان صفحه لود شد و زرین پال رو سرچ میکنم. بله، این پلاگین زرین پال است که 20,000 تا نصب هم داره. حالا من دیگه نصبش نمی کنم، ولی الان آموزش از این قسمت قطع میکنم، وارد خود دانشگاه فوربو میشم و قسمت تنظیمات رو از روی پنل خود سایت دانشگاه فوربو نشونتون میدم که مربوط به زرین پال. الان روی خود سایت دیگه من نصبش نمی کنم، همین pay.ir هست و میتونید استفاده بکنید. ولی حالا نشونت میدم که الان به چه صورته. بریم سراغ سایت خود دانشگاه فوربو و تنظیمات پلاگین زرین پال. خب این صفحه قسمت مربوط به درگاه پرداخت خود سایت دانشگاه فوربو هست. وقتی شما اون پلاگین کجا بود اینو نصب بکنید روی سایتتون، وارد در این قسمت همونطور که می‌بینید pay.ir هست، اینم اضافه میشه مربوط به زرین پال که روی فعال کردن که بزنید وارد میشه. توی سایت خود زرین پال که برید ثبت نام کنید، درخواست درگاه که بدید، اینم که بگم کاری نداره، هم خود تنظیمات خود بخش آموزش داره، خود این سرویس ها، خود سرویس های مثل زرین پال pay.ir و خیلی هم سخت نیست، خیلی سرراست، همه چی مشخصه و میتونید درخواستتون رو بدید. یک مرچنت کد به شما میده که حالا من یکمش هم پاک کردم، یکم طولانی تره، به شما میده. اینو که ست بکنید اینجا دیگه کار تموم میشه. من فقط یه تبلیغ زرین پالم بکنم، حالا به دلیلی که خودم استفاده میکنم، به این خاطری که یه قسمتی داره به نام زرین گیت، به شما این اجازه رو میده که مثل درگاه مستقیم میشه دیگه. وقتی کسی روی پرداخت میزنه دیگه روی صفحه‌ای نمیره که بعد دوباره مبلغو بزنه، دوباره روی به اصطلاح سایت pay.ir نمیره، مستقیم از روی خود سایت میره روی درگاه پرداخت که باید یک مبلغی هم بدید برای اینکه زرین گیت روی سایت شما فعال بشه. ولی حالا من میگم چون استفاده نکردم از pay.ir، فکر کنم باید یک همچین چیزی اینم داشته باشه، حالا من دیگه نمیدونم. و اینکه خود زرین پالم فکر کنم حالا قبلا که اینطوری بود، ولی فکر کنم الان هم همینطوری باشه. ماه اول هم درصدی رو بر نمیدارن و همون قیمت پرداختی رو به شما واریز میکنن. حالا دیگه با خودتون دیگه، هر کدومو که خواستید تصمیم بگیرید و روی سایتتون نصب کنید. pay.ir و زرین پال دو تا از درگاه پرداخت‌های واسطی هستن که میتونید ازشون استفاده بکنید روی سایتتون که خیلی سریع، دقیقاً میتونید مثلا 1-2 روزه، حالا بستگی به ثبت درخواست شما داره که چه کی درگاه پرداختتون رو تایید بکنن، یک کد به شما میدن، اینجا وارد میکنید و درگاه پرداخت نصب و فعال میشه. این هم از آخرین قسمت فصل اول و موضوع درگاه پرداخت. در فصل بعدی هم همراه به ما باشید با فصل مربوط به محصول.